السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. درباره بعض اخلاق هایی که آنها در موافق قرآن و سنت باید انسان عمل کند. اخلاق اصلا پر اخلاق زندگی و حیات و رفتار همش در قرآن شریف ذکر شده هستند و اگر هر نفری که مسلمان دعوا کند اگر موافق قرآن و سنتی که اون دینش بگیم پیشکش کرده است با او عمل کند، انشالله در همه حالت سربلند و کامیاب هست. الان نظر میکنیم که آیا نازکی های حتی صدا زدن یا اینکه معرفی کردن خود انسان در شریعت هست یا نه، که در اینجا حضرت جابر رضی الله عنه روایت میکند که میگه جابر ابن عبدالله رضی الله عنه میگوید آمدم نبی صلی الله علیه وسلم را یک روز فی دین کان علی ابی، در قرضی که بر بالای پدرم بود. میگه اینکه خانه پیامبر خدا صلی الله علیه و آمدم ده. میگه فدققت الباب، پس کوبیدم در را، تق تق کردم. فقال من ذا، پس پیامبر خدا صلی الله علیه و کی است گفت این گفت مثلا در را میکوبد. فقلت انا، حضرت جابر ابن عبدالله گفتم که من هستم. فقال، پس گفت پیامبر خدا صلی الله علیه و انا من میگوی که انه کریهها، همچنان که نبی صلی الله علیه و این کار بد دید. برای چی خاطر؟ چون که هست وقتی که میگه ما در کوبیدم میگه و پرسید که کی هستی، گفت نه که در سخت نکوبیده بود در اینها صحابه کرام. در شرح حدیث میگه همین خیلی آهسته تا کوبیده بودم. پیامبر خدا صلی الله علیه و صدای همه را شنید و پرسید که کی هستی، گفت با ما گفتم که انا. یعنی پیامبر خدا صلی الله علیه و همین گپ به خاطر بد دید که یکم خودش معرفی نکرد. یکم علتش همین بود، من هستم. من معنای من یعنی که من یک انسانی هستم که هیچ کمر رو نمیشناسم، من یک نامعلوم هستم، به این معنا هست. و دیگر که هست دیگر آداب سنت که سلام رعایت نکرد، السلام علیکم هم نگفتک. و حضرت پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم وقتی که حضرت جبریل میبردش شب معراج ده، ملائکه میپرسیدند که کی هستی، گفته برای دروازه های آسمان کشادن. حضرت جبریل میگفت که من جبریل هستم و با همراه من محمد صلی الله علیه و سلم هست. نمیگفت حضرت جبریل، حتی که من نمیگفت، نومش معرفی میکرد. از اینجا فهمیده میشد که آدابی حتی بگیم معرفی کردن یا که آدابی که پیش از در یک کس داخل شه یکم باید در کوبیدن در کار. و دیگر که اگر پرسید که کی هست در پسی باب، باید انسان معرفی کنه خودش رو که من فلانی فلانی هستم. نگوید که من هستم. من کلمه من بسیار چیزی ناخوب هست، یکم به سوی تکبر میکشد و دیگر که هست خلاف قرآن و سنت که پیامبر خدا این کارا چی کرده از بد دیدگی هست. و دیگر که هست این آداب خاصتا در اسلام بیان شدگی هست، باید بر این انسان عمل کند، باید خلاف این عمل نکند. و حالت های میشود که بعضی نفرها را ما دیدیم و شنیدیم و چشم خودمون دیدیم که میگویند که از یک راه دور میآید، وقتی که خانه‌اش داخل شدن میخواد از راه دور چند مدت آمدگی نیست. این حدیث شاید که پیشکی گفتیم گذاشتیم. وقتی که از راه دور میآید میگه که من خانگی‌ام خبر نکردم، میگه یک که میرم میگه خیر خانگی را یک خرسند میکنه که یک شاد میکنه. گفتم خیلی فکرها میکند، اون بیچاره زن فرزند خبر ندارد. یک بار خانه داخل میشد همین. خیلی این کار خلاف شریعت است. وقتی که از راه سفر از راه دور میاد اگر شب باشد داخل شدن درست نیست است، مگر که پیشکی اگر خبر کرده باشی. و دیگر که از پیامبر خدا صلی الله علیه و وقتی از سفر برمیگشتن داخل خانه نمیشیدن، حتی که روز میشید بعد داخل خانه میشیدن، از یگانجا خیمه میزدن میستادن تا روز شدن. و دیگر که هست در شرح این حدیث علما میفرمایند که وقتی که تو در حالتی که میای اهل خانواده خبر کی نداره، وقتی که تا همین خیلی که میدروی خانه، شاید که خانوادت یکم کسل داشته باشن، ترسن و یکم به مورد گرفتار شون. و دیگر که هست شاید که خانواده در یک حالت ناگوار، در یک حالت مثلا بیزیب تیاری ندیده آماده نشده، وقتی که میدروی داخل میشه خانوادت هم میبینی یا که همسرت هم میبینی
یک بارتا گفته چی شاید بدش بینی. مثلا چندین علتاش علما بیان کردگی هستند، باید انسان خبردار کند، چی در خانه خودش باشد چی در خانه غیرش باشد، بعد دوقی اون خانه شود. والله اعلم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.